من یه سال و خورده پیش خیلی بی‌دلیل به جهت خوردن قرمه سبزی‌های مهدی عرایی خونش بودم. مهدی عرایی انقدر که رو قرمه سبزی بهش حساسیت داره رو ملودیاش نداره به نظر من. خدا قسمتشون کنه دستپختش یه چیز وحشتناک خوبیه. مامانم نیست میتونم بگم، یعنی واقعا بهترین قرمه سبزی جهان رو من پیش مهدی خوردم. نمیدونم قرمه سبزی خیلی اذیتی هم کرد یا اون روزا حال خوبی نداشتم. اون شب من یه چند سطری رو نوشتم و مهدی که خیلی هم با احساس هم خیلی دوست داشتنیه، حالا صبحش یه کاری ساخته بود و به من گفت و منم تعجب کردم واقعا، ولی من اجازه گرفتم از بزرگترم، از شما عذرخواهی میکنم ولی چشم اطاعت میکنم و این کار میکنم. مرسی. به من نگاه کن بگو کجا رو زیر رو کنم، کدوم گلایه رو بگم، چه دردی آرزو کنم. به من نگاه کن نترس، من به تو مبتلا شدم، به موج میزنم ببین چه ساده ناخدا شدم. به من نگاه کن برو فاصله باورم بشه، در انتظار بودنت عذاب آخرم بشه. از تو عبور میکنم فقط نگاه میکنی، من اشتباه میکنم تو هم گناه میکنی. ازم عبور میکنی ببین سقوط میکنم، به من نگاه کن بزن فقط سکوت میکنم. مرسی. مرسی. از تو میکنم فقط نگاه میکنی، من اشتباه میکنم تو هم گناه میکنی. به من نگاه کن نترس، من به تو مبتلا شدم، به موج میزنم ببین چه ساده ناخدا شدم. به من نگاه کن بگو کجا رو زیر رو کنم، کدوم گلایه رو بگم، چه دردی آرزو کنم. به من نگاه کن برو فاصله باورم بشه، در انتظار بودنت عذاب آخرم بشه. افتخار احسان نیزن. ازم عبور میکنی ببین سقوط میکنم. به من نگاه کن بزن فقط سکوت میکنم. کن بگو کجا رو زیر کنم، کدوم گلایه رو بگم، چه دردی آرزو کنم. به من نگاه کن برو فاصله باورم بشه،
عذاب